درود به همه دوستان. امروز اومدم با یه سری جدید از پادکست فارسی. تو این سری جدید از پادکست فارسی میخوام بهتون از افسانه ها و اسطوره های ایران باستان بگم. اولین بخش رو با سیمرغ شروع میکنیم. سیمرغ نام یک پرنده اسطوره‌ای افسانه‌ای ایرانیه. شاید بتونیم سیمرغ رو از مهمترین موجودات افسانه‌ای در ادبیات فارسی برشماریم. پیشینه این پرنده اساطیری در فرهنگ ایرانی به دوران باستان میرسه. سیمرغ مرغی افسانه‌ای. مرغ توی ادبیات پارسی به معنای پرنده هست. وقتی میگن مرغی افسانه‌ای یعنی پرنده افسانه‌ای. سیمرغ پرنده افسانه‌ای با دم طاووس، یعنی دمش شبیه دم طاووسه، بدنش مانند عقاب و پنگالهاش هم شبیه پنجه های شیره. در بعضی از نقشه‌نگاری‌های آثار تاریخی سر سیمرغ رو شبیه سر سگ کشیدن. کنامش کوه اسطوره‌ای قاف است. کنام یعنی آشیانه، لانه، خانش، جایی که زندگی میکنه تو کوه اسطوره‌ای قافه. قاف هم نامی کوه افسانه‌ایه که میگن بسیار بلنده و گرداگرد زمین رو پوشونده و خورشید از پشت اون طلوع میکنه. توی افسانه ها اومده که خورشید شبها توی چاهی پشت کوه قاف میره و صبحها از اون چاه میاد بیرون و از پشت کوه قاف میاد بالا و طلوع میکنه. همچنین میگن چشمه آب حیات معنی زندگیه. چشمه آب زندگی هم توی این کوه وجود داره. و تو ادبیات پارسی وقتی از کوه قاف صحبت میکنن کنایه از دورترین نقطه جهانه. توی کوه قاف هیچ آدمی زندگی نمیکنه و میگن که فاصله کوه قاف تا آسمون به اندازه یک قد انسانه. اینقدر بلنده. نام دیگرش هم کوه البرز یا البرز کوهه که البرز کوه در آثار زرتشتی در حقیقت کوهی مذهبی و معنویه. کوهیست بس بلند یعنی بسیار بلند و درخشان که بر فراز آن یعنی بر بالای آن نه شب است و نه تاریکی، نه باد سرد زننده و نه باد گرم مهلک یعنی کشنده و نه بیماری و آلودگی. هیچ چیز بدی در آن وجود ندارد و منزلگاه ایزد مهره. منزلگاه میشه خانه، محل زندگی ایزد مهر. ایزد هم به معنی خدا است، خدای مهر. خب برگردیم به سیمرغ. همونطور که گفتم کوه قاف یا البرز کوه محل زندگی سیمرغ بوده یا کنام سیمرغه. سیمرغ پرنده‌ای دانا و خردمند است. بی نقص است. به رازهای نهان یعنی پنهان آگاهی دارد. پاسخ تمام پرسش‌ها رو در خود دارد. یعنی پاسخ همه پرسش‌ها رو میدونه. حالا به نقش سیمرغ در شاهنامه بپردازیم. ورود سیمرغ به شاهنامه با تولد زال آغاز میشه. زال پدر رستم و یکی از پهلوانها و قهرمانهای ایرانیه. زال در زبان پارسی به معنی سپید مو، کسی که موش سفیده و با ویژگی آلبینیسم به دنیا میاد میگن. از همین روی به او زال میگن. سام پدر زال. زمانی که میبینه زال با این ویژگی آلبینیسم به دنیا آمده خیلی ناخرسند میشه، ناراحت میشه و فرمان میده فرزندش رو در بیابان رها کنن تا از بین برود، یعنی تا بمیره. خدا مهر زال رو در دل سیمرغ میندازه و سیمرغ به بیابان میره و زال رو به آشیانه خودش در کوه قاف میبره و اون رو بزرگ میکنه. سرانجام سام پدر زال خوابی میبینه که توی خواب بهش نشون میدن باید بری به کوه قاف یا البرز کوه و اونجا میتونی پسرت زال رو پیدا کنی. سام هم همین کار رو میکنه و به کوه قاف میره و زال رو برمیگردونه.
موقعی که سیمرغ میخواسته از زال خداحافظی کنه، پری از خودش رو به اون میده تا به هنگام سختی ازش استفاده کنه و به کمک زال بیاد. سیمرغ 2 جا در شاهنامه کمک‌های خیلی مهمی به زال و پسرش رستم میکنه. یکی هنگام به دنیا آمدن رستم بود که به علت درشت بودنش تولدش با مشکل مواجه میشه. اینجا سیمرغ به کمک زال میاد، بهش میگه که چطور این بچه رو به دنیا بیارین. میگه ورشکن مادر رو پاره کنید و بچه رو خارج کنید. در ایران باستان به این روش زایمان رستمزاد میگفتن. ولی خب امروزه این کلمه جای خودش رو به کلمه سزارین داده و الان دیگه کسی به این شیوه از زایمان رستمزاد نمیگه. بار دوم به هنگام نبرد یعنی جنگ رستم و اسفندیار بود که رستم از شکست دادن اسفندیار ناتوان میشه و از سیمرغ کمک میخواد. سیمرغ هم روشی بهش یاد میده که موفق میشه اسفندیار رو توی اون نبرد شکست بده. همچنین بعد از نبرد سیمرغ زخم‌های رستم و رخش رو درمان میکنه. رخش هم اسم اسب رستم بوده. به جز شاهنامه کتاب‌های دیگری هم در ادبیات پارسی هست که در اون نشونی از سیمرغ و خصوصیاتش اومده که مهمترین اون کتاب‌ها منطق الطیر عطار نیشابوریه که داستان سفر گروهی از مرغان به کوه قاف برای رسیدن به سیمرغه. گروهی از مرغان یا پرندگان به راهنمایی هدهد. هدهد نوعی پرنده است که اسمهای دیگرش هم شانه به سر و مرغ سلیمانه. به راهنمایی هدهد گروهی از پرنده ها با هم برای رسیدن به کوه قاف سفر میکنن. در این داستان هر پرنده نماد دسته خاصی از انسان هاست. سختی ها و دشواری های راه باعث میشه که پرنده ها یکی یکی از ادامه مسیر منصرف بشن. در پایان از اون گروه عظیم پرندگان فقط 30 مرغ یا 30 تا پرنده به کوه قاف میرسه و در یک حالت شهودی و معنوی در میابن که در حقیقت سیمرغ خودشون هستن. خب دوستان، اینم از پادکست امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. حتما توی کامنت ها برام بنویسین که آیا شما هم پرنده اسطوره‌ای و افسانه‌ای شبیه به سیمرغ دارین و اینکه چه شکلیه، چه کار میکنه، چه قدرتی داره و به چه چیزی معروفه. خیلی دوست دارم در مورد موجودات اساطیری و افسانه‌ای فرهنگ‌های دیگه هم بدونم. اگر سوالی یا پیشنهادی دارین حتما برام بنویسین. برای حمایت از کانال Learn Persian with Nassal میتونید اونو سابسکرایب کنید. برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید که فایل MP3 این پادکست و PDFش رو هم میتونید اونجا پیدا کنید. برای اطلاعات بیشتر درباره کلاس‌های آنلاین فارسی میتونید به persian.by.asal@gmail.com هم ایمیل بزنید. بوس به کله هاتون. مرسی که به پادکستم گوش دادین. اسم من عسل. دوستتون دارم. خدافظ.